Hi, how are you? سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم که خیلی خوب باشید. امروز ما یه پست داریم، یه تیکه کوچیک از یه آهنگ خیلی باحال و با هم ترجمه میکنیم، ببینیم چی میگه و در ادامه باهاش جمله هم میسازیم. پس بریم آهنگ رو بشنویم، بعد برگردیم ترجمهش رو بهتون بگم. میگه که as long as I'm here no one can hurt you. As long as I'm here. As long as یعنی از زمانی که. I'm here. I'm مخفف شده یا I am هستش. I'm here. تا زمانی که من اینجام no one can hurt you. یعنی هیچ کس نمیتونه به تو آسیبی برسونه. Can تونستن. No one can. هیچ کسی نمیتونه hurt you به تو آسیب برسونه. ما اینجا کلمه hurt رو داریم به معنی آسیب رسوندن. یکی از معنی hurt میشه آسیب رسوندن. باشه جمله بسازیم. بگیم که من نمیخوام به تو آسیبی برسونم. I'm not going to hurt you. I'm not going to hurt you. I'm not going. I'm مخفف شده یا I am هست. Not going. نمیخوام to hurt که آسیب بزنم you به تو. I'm not going to hurt you. من نمیخوام که به تو آسیبی برسونم. I'm not gonna hurt you. I'm not gonna hurt you. بگیم که من میدونم که تو آسیب دیدی. I know you're hurt. I know you're hurt. I know. I من. No. کش تلفظ نمیشه. No. I know. من میدونم. You're hurt. You're مخفف شده you are hستش. You are hurt. که تو آسیب دیدی. I know you're hurt. من میدونم که تو آسیب دیدی. خب امیدوارم که از این ویدیو هم لذت برده باشید. Take care and bye.